صحنه جرمی که امروز می‌خوایم با هم بررسی کنیم انقدر وحشتناک بود که وقتی یک جامعه شناس همراه با نیروی پلیس وارد صحنه جرم میشه تا بیشتر بهشون کمک کنه میگه من یک دانشمندم، من دکترا دارم، دکترای انسانشناسی از دانشگاه تگزاس. اما اون روز انقدر ترسیده بودم به خاطر اون محیط جرم که یک گردنبند صلیب انداخته بودم دور گردنم تا از میزان وحشتم کم کنه. همه چیز از گم شدن یک پسر 21 ساله شروع میشه. نصف شب بود 11 مارچ سال 1989. اما قبل از ادامه پرونده یادتون باشه که همین الان ویدیو رو لایک کنید و اگر محتوای جنایی دوست دارید دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. روز فارغ التحصیلی دانشجوها بود از دانشگاه و جشن تموم شده بود. همه خیلی خوشحال بودن. الان این مهمونی به پایان رسیده و ما با 4 دوست کار داریم. مارک کیلروی، بیل، برادلی و برنت. این 4 دوستای خیلی صمیمی بودن. تمام مدت توی این مهمونی با هم داشتن وقت میگذروندن. هر 4 هم پسر بودن. برای این جنسیت ها رو میگم که شاید برخیتون اسمهای خارجی رو ندونید حالا واسه چه جنسیتی هستن. مهمونی به پایان رسیده بود و این 4 رفیق مثل 10,000 نفر از دانش آموزان و دانشجویای دیگه توی دبیرستان و کالج تصمیم میگیرن که دیگه برن خونه. اما دلشون نمیخواست برن خونه. هنوز انرژی داشتن، هنوز دلشون میخواست شادی و خوشحالیشون رو جشن بگیرن. پس شروع میکنن به پیاده روی در دل شب. میخواستن بیشتر مست کنن، جشنشون رو ادامه بدن، چون الان هم نزدیک تعطیلات بهاریشون بود و چی خوشحال کننده تر از این. ما توی شهر ماتاموروس در مکزیک هستیم. این شهر یکی از شهرهای مرزیه. این 4 رفیق میرن توی یک باری از این بارهای 24 hours بوده، 24 ساعت باز بوده. مشغول مشروب خوردن میشن و میگن که خب حالا بریم یه مقدار رانندگی کنیم. همینطوری که داشتن میرفتن سمت ماشینشون، سوار ماشینشن، یک مسافت طولانی رو باید میرفتن. ماشینشون توی پارکینگ یک مقدار دور پارک شده بود. مارک به 3 دوست دیگهش میگه که من نیاز دارم برم دستشویی. اتفاقا اونجا یک پارکی بود که این پارک فقط 200 فوت از مرز مکزیک فاصله داشت. خب میگه دستشویی توی این پارک هستش، من میرم همونجا از دستشویی پارک استفاده میکنم و سریع به شماها ملحق میشم. دوستاش میگن اوکی. آروم شروع میکنن پیاده روی، راهو ادامه میدن و مطمئن بودن که تا چند دقیقه دیگه مارک رفته دستشوییشو کرده و میاد جوین میشه بهشون. چندین دقیقه میگذره در حدی که دیگه این 3 دوست رسیده بودن به پارکینگ، جایی که ماشینشون رو پارک کرده بودن، اما هنوز مارک بهشون ملحق نشده بود. یه ذره دیگه منتظر میمونن، میگن که احتمالاً دستشویی توی اون پارک پیدا نکرده، خب حالا کارش بیشتر طول کشیده یا شاید دستشویی ته پارک بوده. چند دقیقه دیگه هم وای میستن و این چند دقیقه میشه حدود 2 ساعت. دیگه بعد از 2 ساعت واقعا نگران میشن. برمیگردن اون پارک رو چک میکنن اما هیچ اثری از مارک پیدا نمیکنن. پیش خودشون میگن خب احتمالاً مارک زیادی مست بوده، رفته دستشوییشو کرده و برگشته به خوابگاه، برگشته خونه بدون اینکه حالا به ما خبر بده. با اینکه یک مقدار این احتمال دوری بود. مارک از این آدمایی نبود که حالا اونقدر حتی مست کنه، اونقدر مست نبود. من اینکه اگر بخواد بره خونه میاد به دوستاش چند قدم میگه. اما خب این احتمالی بود که دوستاش دادن، بالاخره آدم دیگه. اونا هم میرن به خوابگاه خودشون تا فردا صبح میشه. همچنان از مارک هیچ خبری نبود، توی خونه نبود و این دیگه خیلی دوستاشو نگران کرده بود. دوستاش با خانواده مارک تماس میگیرن با امید اینکه شاید مارک اصلا برگشته پیش خانواده‌اش، خواسته که تعطیلاتو با خانواده‌اش بگذرونه یا تماسی با خانواده‌اش داشته. و خانواده‌اش هم در کمال نگرانی میگن اتفاقا ما هم از مارک خبر نداریم
توقع داشتیم امروز با ما تماس بگیره، جشن فارغ التحصیلیشو واسه ما تعریف کنه. خیلی ارتباط نزدیک و صمیمی مارک با خانواده‌اش داشت. تا اونجایی هم که من تحقیق کردم تک فرزند بود. نگرانی خانواده و دوستهای مارک بیشتر و بیشتر میشه. میرن به سفارت خبر میدن. میرن اونجا میگن این اتفاق افتاده، دوست ما ناپدید شده و ما خیلی نگرانشیم. اما کنسول بهشون میگه نگران نباشید، مارک پسر جوون 20-21 ساله است. دیشبم که مست بوده. احتمالاً یه جا رفته مست کرده، یه گوشه‌ای افتاده یا رفته پیش یه دوستی کس دیگه‌ای و به زودی برمیگرده. اما این حرف اصلاً برای دوستای مارک قانع کننده نبود. اونا مارکو میشناختن، میدونستن که اصلاً از این خصوصیت اخلاقی نداره، اصلاً همچین آدمی نیست و این نبودش، این ناپدید شدنش واقعاً عجیب و خطرناکه. وقتی میبینن از سفارت جوابی نگرفتن، دوباره با خانواده مارک تماس میگیرن. به خانواده مارک میگن اینجوری ما رفتیم با سفارت صحبت کردیم اما اونا هیچ همکاری نکردن، همچین جوابی به ما دادن و حالا دیگه موقع اینه که خانواده مارک سوار ماشین شن، بیان به اون شهر و خودشون اقدام کنن برای این که بپرسن پسر ما کجاست. خانواده مارک بعد از چند ساعت میرسن، مستقیم میرن به اداره کلانتری که توی اون شهر بوده. میگن که ما احساس میکنیم پسرمون دزدیده شده، ناپدید شده. اظهاراتشون رو به نیروی پلیس میدن. اما قبل از اینکه ادامه ماجرا رو من برای شما تعریف کنم که مارک کجاست، داستان چیه، یه مقدار بیشتر از خود مارک میخوام براتون بگم تا بتونید با شخصیتش بیشتر آشنا شید. مارک جیمز کیلروی متولد 5 مارچ 1968 در شیکاگو بود. به خاطر روابط خانوادگیش از همون ابتدا سالی چند بار به مکزیک سفر میکرد، رفت و آمد داشت با خانوادش و یه جورایی مکزیک خونه دومش بود. خانوادش کاتولیک بودن. خب این به این معنا بود که مارک هم به عنوان یک فرزند کاتولیک بزرگ شد و خیلی هم مذهب براشون نقش پررنگی توی زندگی داشت. مدام به کلیساهایی که مخصوص کاتولیک ها هست میرفتن، مارک رو هم همراه خودشون میبردن. اما از یه جایی به بعد مذهب یک مقدار نقشش کمرنگ میشه توی زندگی مارک. مارک جزو پسرهای خیلی خیلی موفق بود. توی زندگیش دست رو هر چیزی که میذاشت به طرز خیلی خوبی میتونست توش گل کنه. مثلا توی دوران نوجوانیش هم درسش خیلی عالی بود، هم توی ورزش خیلی پرفکت بود. توی رشته 2 بارها مقام آورده بود. بیسبالش خیلی عالی بود، بسکتبالش عالی بود، گلف باز ماهری بود. حتی توی گروه سرود دوران دبیرستانش هم شرکت میکرد و صدای خوبی هم داشت. یعنی ببینید توی هر فیلدی وارد میشد این آدم موفقیت به همراه داشت. روابطش هم با بقیه همسن و سالهای خودش عالی بود. پسر خیلی شر و شیطونی بود، اما نه از اون شر را که درد سر درست کنن، معلم ها و مدیر مدرسه یا کالج ازش متنفر باشن. خیلی اتفاقا دوستش داشتن. پسر شیرینی بود و روابط عمومی بالایی هم داشت. دایره دوستاش خیلی بزرگ بود و به خاطر همین عضو شورای دانش آموزی میشه. روزی که میخواست فارغ التحصیل بشه، بین 210 تا دانش آموز برتر رتبه 14 رو کسب کرده بود. ببینید چقدر درسش خوب بود، چقدر هوشش بالا بود. انقدر ورزشش خوب بود که بورسیه تحصیلی، بورسیه ورزشی بهش تعلق میگیره. اما در نهایت تصمیم میگیره که این ورزش 2 میدانی رو رها کنه و چون خیلی استعداد داره دانشجوی پزشکی بشه، پزشکی رو ادامه بده برای آیندهش. مجدد برگردیم به ادامه پرونده. در پی مفقودی مارک یک آژانسی بود که مایل بود همکاری کنه با خانواده مارک. پلیس فدرال مکزیک. البته این رو هم من بگم، این آژانس بیشتر زومشون روی مبارزه با مواد مخدر بود، اما خب چون توی تجربه کاریشون، چون توی کیس هایی که باش روبرو می شدن آدم ربایی هم خیلی زیاد اتفاق می افتاد می دیدن، تجربهشون توی پیدا کردن افراد گم شده هم خوب بود و اینا اعلام همکاری میکنن با خانواده مارک. اولین کاری که خانواده مارک و دوستاش میکنن این بودش که 200,000 تا بروشور چاپ میکنن
به زبان انگلیسی و به زبان اسپانیایی در سراسر اون منطقه میچسبونن. همینطور $15,000 جایزه تعیین کرده بودن برای هر کسی که بتونه اطلاعات مفیدی راجع به مارک بده، اطلاعاتی که نیروی پلیس و خانواده‌اش رو به پیدا شدن مارک نزدیک کنه. خانواده مارک خیلی امید نداشتن نیروی پلیس توی یک شهر کوچیک مرزی بتونه خیلی کاری از پیش ببره. برای همین انقدر خودشون جدا داشتن فعالیت میکردن. میرن با یک مجله به اسم Most Wanted، یک مجله آمریکایی بود، صحبت میکنن. حتی خبر مفقودی مارک رو توی اون مجله چاپ میکنن. اما با وجود خیلی از تماس هایی که با این خانواده گرفته میشه، خیلی هایی که زنگ میزنن اطلاعات غلط میدن یا کانکشن هایی که این وسط پیدا میکنن، به هیچ نتیجه‌ای نمیرسن. هیچ خبری از مارک نبود و پروندهش همینطوری داشت بیشتر و بیشتر سرد میشد. همچنین نیروهای پلیس و همینطور نیروهای پلیس فدرال، پلیس محلی و فدرال خیلی اصرار داشتن که گم شدن مارک یه ربطی به باندهای مواد مخدر داره. هر چقدر خانواده مارک دوستاش میگفتن بابا مارک اصلا یه سیگار تا حالا کنار لبش نذاشته، بچه خوبیه، آدمی نیست که اصلا دنبال مواد مخدر و باندبازی و خرید و فروش و این چیزاش باشه، اون دانشجوی پزشکیه، تمام عمرش داشته ورزش میکرده. نیروی پلیس میگفته نه، شما نمیدونید، ما داریم از روی تجربه صحبت میکنیم. ما چیزهایی دیدیم در طول دوره کاریمون توی زندگیمون، افرادی رو دیدیم که وارد گروه‌های قاچاق مواد میشن که اصلا خانواده‌شون روحشون هم خبر نداشت، اصلا فکر نمی‌کردن که بچه‌شون درگیر چنین گروه‌هایی شده. البته پلیس یک احتمال دوم هم داشت. اونم این بود که خیلی وقتها این باندها و گروه‌های مواد مخدر قاچاق آدم هم میکنن، قاچاق اعضای بدن آدم، خود آدم ها و خب دختر، پسر، افراد جوون رو خیلی میدزدن. پس یکی دیگه از دلایلی که نیروی پلیس انقدر اصرار داشت احتمال زیاد کیس مارک مربوط به یه دونه از این گروه یا حالا گروهک های مواد مخدر این بود. گفتیم چندین نفر اومدن اطلاعات دادن، اطلاعات غلط، بعد از اون جایزه‌ای که خانواده مارک تعیین کرده بودن، به امید اینکه بتونن اون جایزه رو دریافت کنن. حتی یه آقایی میاد، این آقا یک شیطان پرست بود. این که میگم شیطان پرست بود یعنی خودش میاد همینطوری میگه من مذهبم پرستش شیطانه، اسم خودشون میگه و اعتراف میکنه که من چند روز پیش مارکو به قتل رسوندم و جسدش هم بردم توی یک ساحلی دفن کردم. از این آقا بازجویی‌های بیشتری میکنن و در انتهای این بازجویی‌ها میفهمن که دروغ گفته. یه چیز جالبم بهتون بگم، برای خود من این خیلی عجیب بودش که خب یه نفر اومده داره به قتل اعتراف میکنه و بعد از چند ساعت اعترافش رو پس میگیره. چطوری نیروهای پلیس فهمیدن که این آدم اعترافش اشتباه بوده؟ و وقتی یک مقدار این موضوع رو بیشتر بررسی کردم متوجه شدم اعتراف گرفتن پلیس‌های مکزیک، حالا حداقل در اون زمان، الان رو نمیدونم سیستمشون شاید بهتر شده باشه، من یاد اعتراف گرفتن پرونده‌های هندی میندازه. توی 2 تا از پرونده‌ها براتون تعریف کردم. یک مقدار با خشونت فیزیکی همراهه. یکی از روش‌های اعتراف گرفتن اون زمان چی بودش؟ یه بطری آبی رو سرش رو سوراخ درست میکردن و این بطری آب گازدار در واقع، این بطری رو محکم تکون میدادن و وقتی که طرف داشت دروغ میگفت یا اون جوابی که نیروهای پلیس میخواستن بشنون رو نمیداد، این باتل رو اینجوری نزدیکش میذاشتن، دستشونو از روی در باتل بر میداشتن، آب با فشار وارد دماغ طرف میشد و خب اینجوری بود که به کرده و نکردش اعتراف میکرد. یکی از روش‌های حالا میشه گفت شکنجه ولی بازجویی کردن اون زمان اینطوری بود. مثل اینکه این کارا رو انجام میدن و این آقا به شکرخوری میفته که آره من دروغ گفتم، من الکی گفتم، نمیدونم هدفش هم چی بود، اما خب به هر حال اعترافاتش کاملا اشتباه بود. الان حدود 3 هفته الی 1 ماه گذشته، هیچ خبری از مارک نیست. خانواده‌اش و نیروی پلیس تمام تلاششون رو دارن میکنن تا این پسر رو پیدا کنن، اما به هیچ نتیجه‌ای نرسیدن. تا اینکه یک اتفاقی میفته، یک اتفاق خیلی ساده که این اتفاق ساده ما رو میخواد وارد یک جریان واقعا برگریزونی بکنه.
توی یکی از جاده‌های همون شهر یه شب ایست بازرسی گذاشته بودن. این کارو پلیسا زیاد میکردن به خاطر اینکه توی این ایست بازرسی ها خیلی وقتها میتونستن قاچاقچی‌های مواد مخدر رو دستگیر کنن. این بار هم به امید اینکه ما شاید بتونیم تعدادی از این قاچاقچی‌های مواد مخدر رو بگیریم ایست بازرسی گذاشته بودن. خیلی آروم ماشین‌ها توی ترافیک پشت هم میرفتن تا اینکه یه ماشینی از این ایست رد میشه و نیروی پلیس، حالا نمیدونم به خاطر ظاهر اون آدم بود، ماشینش زیاده کرکسیف بود، بهش مشکوک میشن. وقتی که این مانع ها رو رد میکنه، نیروی پلیس بهش دستور ایست میده، اما این ماشین وای نمیسته. صدای موزیکش هم خیلی بلند بود. یه رفتار عجیب و غریبی داشت، انگار که درانکه یا هایه. به ایست پلیس توجه نمیکنه، میره و همین میشه که پلیس میفته دنبالش. سوار ماشین میشن، تعقیبش میکنن. تمام مدت توی این جاده این راننده با سرعت بالا داشت رانندگی میکرد. نیروی پلیس هم دنبالش، هرچی آژیر میکشید، هرچی بهش میگفت ایست، اصلا این آدم گوش نمیداد. یه مسیر طولانی رو طی میکنن. جاده هم جاده خیلی باریکی بود. پلیس نمیتونست خیلی زیاد سبقت بگیره بیاد جلو، چون هر لحظه ممکن بود از روبرو یه ماشین دیگه بیاد و خب باعث یک تصادف شدید بشه. انتهای این تعقیب و گریز با سرعت بالای هر دو ماشین ها، این ماشین وارد یک مزرعه میشه. نیروی پلیس هم سرعتشو کم میکنه، میره به دنبالش. این آدم میره داخل مزرعه، ماشینشو پارک میکنه و وقتی پیاده میشه، تازه اون موقع که ماشینو خاموش میکنه، صدای موزیک قطع میشه، میبینه که ماشین پلیس پشتشه، تعجب میکنه. یعنی ببینید تا اون لحظه اصلا این آدم انقدر های بود از مواد مخدر که اصلا نفهمیده بود پلیس دنبالشه. طبیعتا بعد از چنین تعقیب و گریزی، پلیس به شدت به این آدم مشکوکه دیگه. تو یه چیزی داری که اصلا حتی صدای ما رو نشنیدی یا وای نمیستادی. میگن که ما باید کل مزرعه رو بازرسی کنیم. در ادامه بازرسی از این ملک، از این مزرعه، صدها پوند ماریجوانا کشف میکنن. اما کشف این تعداد ماریجوانا توی اون مزرعه، خب مشخص بود مزرعه پرورش ماریجوانا، تو کار خرید و فروش ماریجوانا هم دیگه. کشف این مواد مخدر چیز عجیبی نبود که من الان میخوام براتون تعریف کنم. نیروهای پلیس به یه اتاق مانندی میرسن که بوی بسیار افتضاح و گندیدگی از این اتاق بیرون میومد. یه پنجره‌ای هم داشت این اتاق. نیروهای پلیس نزدیک این پنجره میشن و میبینن داخل این اتاق یک عالمه شمع روشنه، یه دیگ بزرگ اونجا قرار داره و کلی لوازم جادوگری و بلک ماجیک دیده میشه. این واقعا برای نیروهای پلیس وحشتناک بود. ببینید، درسته که اینا نیروی پلیس هستن، اما نیروهای پلیس هم انسانن دیگه. یه سری احساساتی دارن، یه سری باورهای خرافی دارن. این نیروهای پلیس هم پلیسای همون محله هستن. باورهای مذهبی و خرافی حتی توی نیروهای پلیسشون هم دیده میشد. ما هم داریم از یک شهر خیلی کوچیک حرف میزنیم. در نهایت دیدن این صحنه مساوی بود با اینکه هیچ کدوم از افسرهای پلیس جرأت اینو نداشتن در این سولمانن، در این اتاق رو باز کنن و بیشتر بازرسی انجام بدن. به هر حال پیدا کردن این میزان از ماریجوانا یک جرم خیلی بزرگ بود. راننده، همون آقایی که نیروی پلیس داشت تعقیبش میکرد، اسمش الیو هانندز ریورا بود. چند تا مرد دیگه هم توی این مزرعه بودن که اینا همه با هم برادر بودن. من اسامی رو بهتون برخیشون نمیگم چون خیلی با بعضیاشون سر و کار نداریم و احساس میکنم که اینجوری گیج میشید اگر هی بخوام دونه دونه تمام اسمها رو بگم. این آقای راننده، برادرهایی که صاحب و مالک اون مزرعه بودن و توی پرورش و خرید و فروش ماریجوانا هم نقش داشتن. و همینطور یک نگهبانی که اونجا گذاشته بودن، یک آقای سال خورده بود. همه اینا رو دستگیر میکنن، میبرن ایستگاه پلیس. توی ایستگاه پلیس وقتی که دونه دونه میخواستن از اینا بازجویی کنن، اون آقای نگهبانی که گفتم سال خورده بود نشسته بود تا نوبت اون بشه بره حالا با پلیس صحبت کنه. چشمش میخوره به یه بروشوری که روی دیوار نصب شده بود. بروشور کی بود؟ بروشور گم شدن مارک بود. به نیروی پلیس میگه من این آقا رو میشناسم، من این پسره رو میشناسم. خب این حرف خیلی برای نیروی پلیس عجیب بود. میرن کنارش وای میسن، میگن یعنی چی این پسر رو میشناسی؟ این پسر گم شده، چه چیزایی راجبش میدونی؟ این آقای سال خورده به پلیس میگه
این مرد جوان 3 هفته قبل اومده بود توی همون مزرعه‌ای که من توش نگهبانی میدم، دستاش و پاهاش بسته بود، یه چند ساعتی هم توی اون مزرعه نگه داشته شده بود، حتی چند بار من مجبور شدم براش غذا ببرم. ولی من دیگه نمیدونم بعدش چه بلایی سرش اومد. تنها چیزی که میدونم اینه که اتفاقای خوب برای آدم‌ها توی اون مزرعه نمیفته. این آقای سالخورده اعترافاتش رو به نیروی پلیسی میکنه که کاراگاه اصلی روی این پرونده بود، با خانواده مارک در تماس بود، اصلا کیس مارک رو این آقا این نیروی پلیس دستش گرفته بود و حالا داشت این اعترافات رو از این نگهبان میشنید. خیلی براش عجیب بود. دونه دونه اصلا پرونده ماریجوانا میره کنار، دونه دونه این برادرها رو، راننده رو و همین آقای سالخورده نگهبان رو میارن توی اتاق بازجویی و شروع میکنن باهاشون صحبت کردن در رابطه با مارک. اینکه این پسر کجاست، این پسر تو مزرعه شما بوده، الان کجاست. راننده و بقیه برادرها هیچ اطلاعات کاملی نداشتن به جز یه دونه از برادرها به اسم سرافین. سرافین همون ابتدا خیلی راحت به نیروی پلیس اعتراف میکنه. میگه آره این پسر چند وقت پیش توی مزرعه بود ولی ما مجبور بودیم که بیاریمش توی مزرعه. نیروی پلیس میگه یعنی چی مجبور بودین؟ میگه پدرخوانده دستور داده بود که ما بریم این پسر رو پیدا کنیم و بیاریمش توی مزرعه. سرافین در ادامه میگه پدرخوانده به ما دستور داده بود که بریم یک آمریکایی باهوش، جوون و خوشتیپ رو پیدا کنیم. ترجیحاً یه پسری باشه که مشغول تحصیل کردنه، میخواد در آینده دکتر بشه. خب تمام اینا متاسفانه مشخصاتی بود که مارک هم داشت. پلیس میپرسه چرا این شخص پدرخوانده از شما خواسته بود که مارک رو بدزدید؟ اگر هدف دزدی و آدمربایی بوده پس چرا هیچ وقت با دوستا یا خانواده مارک تماس برقرار نکردین تا درخواست باج کنین، اونا که جایزه تعیین کرده بودن؟ سرافین در کمال آرامش پاسخ میده پدرخوانده قربانی انسان میخواست. بریم ببینیم این آقای پدرخوانده‌ای که دارن ازش صحبت میکنن اصلا کی هست. اسم این پدرخوانده در واقع آدولفو کانستنسو هستش. متولد 1962. آدولفو در میامی توی ایالت فلوریدا به دنیا اومد. خانواده‌اش از مهاجرهای کوبایی بودن. وضعیت خانوادگی آدولفو خیلی به هم ریخته بود. مادرش در حالی که خودش هم کودک حساب میشد باردار شده بود و تنها وقتی 15 سالش بود آدولفو رو به دنیا آورده بود. پدر آدولفو توی همون دوران کودکی آدولفو به مرگ طبیعی از دنیا رفته بود و این شده بود که زندگی برای مادرش سخت‌تر شده بود. انقدر سخت که مجبور بود برای گذروندن امورات زندگی مدام توی روابط مختلف قرار بگیره، به امید اینکه شاید یک مردی بتونه یک مقدار ساپورتش کنه، یه سرپناهی به خودش و بچهش بده. اما هیچ کدوم از این روابط پایدار نبودن و نتیجهش میشه 3 تا فرزند با پدرانی متفاوت. این رو هم بگم توی یک دوره ای از زندگی آدولفو با مادرش وقتی که هنوز کوچیک بود، مادرش تصمیم میگیره به مکزیک برن به امید اینکه شاید بتونه درآمد و زندگی بهتری توی مکزیک داشته باشه حالا نسبت به آمریکا. پدر و مادر آدولفو هم کاتولیک بودن و از این کاتولیک های خیلی سفت و سخت، یه چیزی چند برابر 2 آتیشه تر از خانواده مارک که گفتیم اونا هم کاتولیک بودن. جوری که آدولفو از سنین نوجوانی تصمیم میگیره وارد یه سری از کلیساهاشه، مشغول به کار شه، به امید اینکه حالا هم بتونه یه پول ناچیزی در بیاره و همین که خدمت کنه به اون مذهبشون توی کلیسا و برای افرادی که مذهبی هستن خب چه مقامی بالاتر از این که وارد کلیسا بشن و خدمت کنن به اون دینشون. مادر و خواهر برادرای آدولفو تصمیم میگیرن الان که دیگه آدولفو به سنین نوجوانی رسیده و بقیه بچه هم یه مقدار بزرگتر شدن دوباره برگردن به آمریکا. اما آدولفو باهاشون نمیره. میگه شما برید، من اینجا زندگیم خوبه و خوشحالم. دلیل مخالفتش و نرفتنش با خانواده‌اش چی بوده؟ آشناییش با یک جادوگر. آدولفو با یک جادوگر محلی آشنا شده بود و خیلی به دنیای جادو علاقه پیدا کرده بود. میمونه اونجا
تا جادو رو بیشتر یاد بگیره. این جادوگر وقتی این حجم از ذوق و اشتیاق رو توی آدولفو میبینه، قبول میکنه که اونو به عنوان شاگرد بپذیره. حالا جادو و مذهب این جادوگر به جز بلک ماجیک و یه سری کارا مثل ذهنخوانی و کارتخونی و اینا شامل چه مراسم دیگه ای میشد؟ قربانی کردن حیوانها و استفاده از استخوان‌های آدم. اما این جادوگر بسیار اصرار داشت که توی مذهب ما قربانی کردن انسان به شدت ممنوعه. یعنی بلک ماجیکشون تا اون حدی بود که توش خون انسانی ریخته نشه. این وسط مادرش هم یک ازدواج مجددی میکنه و ناپدری جدیدش هم خیلی درگیر خرافات و مذهب و تجارت مواد مخدر بود. حتی وقتی به مادرش میگه که وارد چنین فرقه‌ای شده، یه چنین جادوهایی یاد گرفته، به جای اینکه مادر و ناپدریش شوکه بشن و منصرفش کنن، خیلی هم تشویقش میکنن. مادرش عمیقاً معتقد بود که پسرش منتخبه و مراسمی رو انجام میده که به خداها و ارواح مختلف مرتبط میشه، کانکت میشه و برای همین بسیار از آیینی که آدولفو واردش شده بود، از کارهای آدولفو حمایت میکرد. معتقد بود که پسر من توانایی‌های روشنبینی قوی داره و میتونه حتی با مرده ها توی اون دنیا صحبت کنه. اما تشویق‌های مادر و ناپدریش در همین حد باقی نمیمونه. اونا آدولفو رو برای چیزی بسیار دارکتر از فال گرفتن داشتن آماده میکردن. اونو تشویق میکنن، وادار میکنن به شکنجه و کشتن حیوونا و وقتی که آدولفو این کار رو انجام میداد، به خاطر ظلمی که میتونست به حیوونا نشون بده کلی تحسینش میکردن. من این بخش حیوان آزاری و شکنجه حیوانات توسط آدولفو و خانواده‌اش رو خیلی براتون باز نمی‌کنم. اول از همه دروغ، چرا؟ به خاطر خودم. من خودم وقتی به محتوایی میرسم که داخلش میبینم کودکان یا حیوانات مورد شکنجه و کشتن قرار میگیرن، تعریفش برام خیلی سخته. نگاه کردن به اون صحنه ها سخته، فکر کردن راجبش سخته و فکر میکنم در همین حد هم اینجا نگه دارم این موضوع رو، برای شما هم بهتره. اما فقط اینو بهتون بگم، شکنجه حیوانات توی این کیس توسط آدولفو خیلی زیاد بود. اینو فقط برای این گفتم که گوشه ذهنتون داشته باشید راجع به شخصیتش. برگردیم دوباره به رفتار خانواده‌اش. حتی ناپدریش یه فلسفه‌ای رو بهش یاد داده بود که آدولفو همیشه پیش اطرافیان راجع به این فلسفه‌ای که ناپدریش بهش آموخته بود صحبت میکرد. ناپدریش بهش گفته بود ببین، بذار افراد بیدین و ایمون خودشونو با مواد مخدر بکشن، اونا لایق مردن هستن و تو از حماقت اونا سود ببر. حالا از نظر مادر و ناپدریش آدولفو آمادگی کامل برای جادو رو داشت و زمان این بود که یک تجارت سودآور رو راه اندازی کنن. تجارتی که توش طلسم‌هایی برای خوششانسی بفروشن، حیوانات رو مثل مرغ، بز، مار، گورخر و حتی توی یه سری از کیس‌های نادر توله شیر قربانی کنن. کنارش خوندن کارت تاروت انجام بدن. خیلی هم مشتری داشتن. بسیاری از مشتریاشون همون فروشنده‌های مواد مخدر و یا حتی قاتل‌های خیلی ثروتمند بودن. افرادی که خیلی وقتا فقط پول میدادن تا کشته شدن حیوونا رو ببینن، چون از این نمایش‌های جادویی وحشیانه لذت می‌بردن. اما مشتریای آدولفو و خانواده‌اش به همین جا اکتفا نمی‌کنه. خیلی از پلیس‌های فاسد که مقام‌های بالایی هم داشتن میان و میشن مشتری‌های درجه 1 آدولفو خانواده‌اش. واقعا جالبه، یعنی آدولفو هم افرادی رو به عنوان مشتری داشت که تو کار خرید و فروش مواد مخدر بودن، قاچاقچی دراگ بودن و هم پلیس ها مشتریش بودن. یعنی دست رد به هیچکی نمیزد، بزرگوار همه رو قبول میکرد. تعداد مشتریاش و متقاضی‌ها واسه بلک ماجیک انقدر زیاد میشه که کمبود استخون پیدا میکنه و این میشه که میرفته حمله میکرده به آرامگاه‌های مختلف، نبش قبر میکرده تا استخون آدم بدزده از توی قبرها. این وسط‌ها مادرش رو هم چند روز دستگیر میکنن و این عکسی که من از مادرش منتشر کردم برای همون دوره دستگیریشه. به خاطر اینکه 27 تا حیوان رو داشت توی آپارتمانش نگه می‌داشت و خب همسایه‌ها شکایت کرده بودن، چند روز مادرش رو دستگیر میکنن، اما با وثیقه آدولفو مادرش رو از زندان آزاد میکنه.
27 تا حیوان بیچاره برای اینکه در انتظار اینکه قربانی شن. روزی که نیروی پلیس اومد تا مادر آدولفو رو دستگیر کنه، کف خونه چوبی بود، پر از خون و مدفوع حیوانات بود. یعنی همونجا توی همون خونه این حیوانای بیچاره رو میکشتن تا حالا بلک ماجیک و چرت و پرت های خرافی رو انجام بدن. برسیم به سن 21 سالگی آدولفو. الان آدولفو 21 سالش شده، توی جادو و بلک ماجیک و تمام این آیین‌های مذهبی و خرافی بسیار ماهره و برای تولد 21 سالگیش یک عدد خیلی مقدسی هم بود برای خانواده‌اش. یعنی مادر و ناپدریش این باور رو داشتن که 21 سالگی اوج شکوفایی توه برای اینکه وارد این بلا بلا بلاها بشی. واسه تولدش یه دیگ آهنی میخرن که توی تشریفات مذهبیش ازش استفاده کنه. این دیگ آهنیا فکر میکنم همتون توی کارتونا یا فیلم‌ها دیده باشید که مثلا بعضی از جادوگرها ازش استفاده میکنن. من نمونه عکسشو براتون گذاشتم. اعتقاد بر اینه که این دیگ‌های آهنی یک سری ارواح مخصوص رو توی خودش جا داده که بعضی از این خواسته ها و دعاها رو اجرا میکنن. من حالا خیلی دارم با زبون ساده براتون تعریف میکنم. دیگ‌های بزرگی که توش مواد مختلف میریزن و یه سری وودو دور برش انجام میدن. خب آدولفو الان به سن جوانی رسیده، خیلی هم خوش قیافه و خوشتیپ نسبت به زمان خودشون. استانداردهای زیبایی که برای یک پسر جذاب، پسر سکسی تعریف میشد رو شامل بود آدولفو و این میشه که بهش پیشنهاد مدلینگ میدن و آدولفو هم قبول میکنه. یه مدت به عنوان مدل کار میکنه اما خیلی کوتاه. درآمد اصلیش همچنان از بلک ماجیک هاش بود. میبینه نه، درآمدش از این بلک ماجیک خیلی بیشتر از مدلینگه. مدلینگ رو رها میکنه، میره یه مغازه باز میکنه که توش لوازم جادو میفروخت و این بیزینس بلک ماجیک رو هم بتونه توش بیشتر ادامه بده. مراسمایی که انجام میداد چی بود؟ پاکسازی روح، فال گرفتن، شفا دادن و از این قبیل کارها که ما از سمت شیاط‌ها زیاد دیدیم. برخی از مشتریای آدولفو بسیار ثروتمند و قدرتمند بودن. گفتم خیلیاشون مجریهای قانون بودن، پلیس‌هایی بودن که رتبه‌های بالایی داشتن. خیلیاشون فروشنده‌های مواد مخدر بودن. این گنگای خیلی بالا، افراد خیلی مشهور، افرادی که شاید حتی خیلی وقتا نیروی پلیس جرئت نداشت بره بیزینسشون رو خراب کنه، دستگیرشون کنه. اما بین پلیس‌ها و فروشنده‌های مواد مخدر، دلالای مواد مخدر خیلی بیشتر علاقه‌مند بودن که از آدولفو دعا و جادو بگیرن. اونا این باور رو داشتن که پول واقعی از سمت آدولفو در میاد. حالا یعنی چی؟ آدولفو تونسته بود خیلی از این دلال‌های مواد مخدر رو متقاعد کنه که طلسم‌هایی که من انجام میدم باعث میشه تا شما برای نیروهای پلیس نامرئی بشید. اصلا تو روز روشن برید شما موادتون رو خرید و فروش کنید. جلوی پلیس این کار رو انجام بدید. پلیس شما رو دستگیر نمی‌کنه. تضمین من. و یا اینکه میگفت من براتون پیش بینی میکنم چه روزهایی برید خرید و فروش موادتون رو انجام بدید که پلیس اونجا نباشه و شما رو دستگیر نکنه. در مقابل از فروشنده های مواد مخدر دستمزد خیلی زیادی هم میگرفت. اما داستان از چه قراره؟ چون این فروشنده های مواد مخدر واقعا هم جواب میگرفتن. آیا واقعا جادو وجود داره؟ آیا واقعا آدولفو با جادو جنبل از این آدم‌ها محافظت میکرد؟ خیر، اینطور نیست. ما میدونیم این حرفها همه خرافاته. کاری که آدولفو میکرد خیلی کار اسمارت و هوشمندانه‌ای. آدولفو به نیروهای پلیس رشوه میداد تا بذارن این فروشنده های مواد مخدر توی یک روزهای خاصی راحت خرید و فروششون رو انجام بدن. به همین سادگی. براتون مثال میزنم. مثلا اگر از یک دراگ دیلری $200 دریافت میکرد که بهش یه دعا بده، جادو بده یا نامرئیش کنه، از اون طرف میرفت به یه نیروی پلیسی $50 رشوه میداد، میگفت تو این $50 رو بذار تو جیبت، امروز فلانی اومد جلو، اگر خرید و فروش موادی با شخصی انجام داد تو ندید بگیر برو، و $150 هم میذاشت تو جیبش. این میشد که مشتریهاش، اون دلالهای مواد مخدر، واقعا بهش باور پیدا میکردن. میدیدن آره پلیس چند متری ما وایساده، ما با ترس و لرز رفتیم یه موادی به یکی دادیم، پول گرفتیم ازش، اما
پلیس اصلا ما رو نگاه هم نکرد. مگه میشه؟ این قدرت جادوی آدولفوه. حالا که صحبت از بیزینس آدولفو و مغازشه، من لازم میدونم یه توضیح کوچیکی در رابطه با فرهنگ مکزیک مخصوصا در اون زمان بهتون بدم. قطعا الان برای خیلیاتون این سوال پیش اومده که طرف رفته مغازه زده توش داره لوازم بلک ماجیک میفروشه، طرف رفته مغازه زده توش داره دعانویسی میکنه. خب آخه مگه میشه؟ بله میشه. برای همین میخوام بیشتر فرهنگ مکزیک رو براتون توضیح بدم. مکزیک همیشه کشوری بوده با میراث بسیار غنی از جادو. مذاهب مختلف رو شما توی این کشور زیاد میبینید، اما دعا و جادو نقش بسیار پررنگی داره. وقتی که وارد بازارها بشید، این بازارهای لوکال و محلی، علنا میتونید لوازمی برای جادو ببینید و خیلی راحت بخرید، یعنی خیلی قانونیه. خیلی از فروشنده ها وجود دارن گیاهای عجیب غریب میفروشن و باور بر اینه که این گیاهای قدرتمندیه. معجون به شما میفروشن، طلسم های مختلف میفروشن. حتی خیلی از آدم ها توی مکزیک وقتی به یک مشکلی میخورن، بیمار میشن، برای درمان پیش پزشک نمیرن، بلکه برای گرفتن دعا و طلسم هزینه میکنن. اتفاقاً چون دست توی این بیزینس دعانویسی خیلی زیاده، با کمترین هزینه شما میتونی خدمات از این دعانویس ها دریافت کنی. فرق نمیکنه شهر کوچیک باشه یا شهر بزرگ، شما سراسر مکزیک خرافات باستانی رو میبینید که اصلا شده شیوه زندگیشون. جادو همه جا حاضره. خب پس الان دیگه براتون کاملا جا افتاد که چطوری برای خودش رفته یک مغازه‌ای گرفته و توش داره جادو میفروشه و بیزینسش رو انجام میده. از طریق ارتباطی که با این دراگ دیلرها برقرار کرده بود، میشنوه که یه گروهی وجود داره، یه سری برادرن و این برادرها یک مزرعه خیلی بزرگی دارن که اونجا ماریجوانا پرورش میدن و فروششون هم خیلی خوبه، جزو رقیب‌های سرسخت برای بقیه دراگ دیلرها حساب میشن. این خبر خیلی خبر خوشحال کننده بود برای آدولفو، چون یک مدتی بود این تو ذهنش بود که این مغازه دیگه برای من کافی نیست، من باید این بیزینس هم رو بزرگتر کنم، من باید آرزوهام رو بیشتر ببرم جلو. و 2 آرزو همیشه تو سر آدولفو بود. یکی این که بتونه برای خودش کالت درست کنه، فرقه، آدم‌های مختلفی پیروش بشن، افراد بیشتری رو دور بر خودش داشته باشه. دومی رو هم حالا چند دقیقه جلوتر بهتون میگم. اگه پرونده‌های قبلی راجع به فرقه‌های مختلف رو با من مرور کرده باشید، میتونید الان حدس بزنید که خب اول از همه به چی نیاز داره آدم برای یک کالت؟ به یه لوکیشن. این مزرعه هم یک لوکیشن بسیار عالی بود، متراژش که زیاد بود، خیلی هم خارج از شهر و دید بقیه بود. چی بهتر از این؟ بعدش باید طرف نیرو جمع کنه، پیرو پیدا کنه، که برای این کار هم آدولفو خیلی راه سختی رو پیش رو نداشت. همینطوری خیلیا بودن که نزده میرقصیدن، براش قش و زفت میکردن و خیلی دعا و جادوهاش رو قبول داشتن. افرادی که عمیقاً به آدولفو باور داشتن و حاضر بودن کورکورانه ازش اطاعت کنن، حالا مهم نیست چه دستوراتی بده. این آدم خیلی زرنگ بود. من وقتی داشتم پروندهشو بررسی میکردم هی سورپرایز میشدم. مثلا برای حضور توی اون مزرعه نمیره پول بده، نمیره که اون مزرعه رو بخره یا از اون برادرها اجاره کنه، میره یه جلسه میذاره با این برادرها. این مزرعه همون مزرعه‌ایه که ما اول کیس ازش صحبت کردیم که پلیس مواد مخدر پیدا کرده دیگه. میره با اینا صحبت میکنه، متقاعدشون میکنه که من میتونم کاری بکنم که شما برای مجریهای قانون نامرئی بشید، یه جورایی ضد گلوله بشید. اگر باور ندارید برید از بقیه بپرسید. و خب این برادرها وقتی رفتن از بقیه سوال کردن، آمار گرفتن، بقیه بهشون گفتن که آره این آدم واقعا راست میگه. 1 نفر، 2 نفر، 10 نفر، وقتی همه دارن میگن آره این با دعاهایی که انجام میده باعث شده ما اصلا نامرئی بشیم برای پلیس، خب این برادرها هم باور میکنن. پس این میشه که آدولفو بدون پرداخت هیچ هزینه‌ای وارد اون مزرعه میشه، اونجا رو میکنه انگار برای خودش علنا، و به بقیه حتی دستور هم میداد. قرار بود آدولفو امپراتوری جدیدش رو شروع کنه. طولی هم نمیکشه که این برادرها انقدر از
قدرت‌های آدولفو سورپرایز میشن، انقدر تحسینش میکنن که بهش لقب پدرخونده رو میدن از اینجا به بعد. خب آدولفو میبینه که الان صاحب پول هست، صاحب قدرت هست، صاحب یک ملکی هست، پیرو داره، برای خودش یک کالتی درست کرده و الان وقت چیه؟ اون دومین چیزی که گفتم یه ذره جلوتر میگم بهتون، قربانی کردن انسان. یادتونه اون اوایلش که نوجوان بود با یک جادوگری آشنا شد، جادو کردن رو اون جادوگر بهش نشون داد. برای اون جادوگر قربانی کردن انسان توی بلک ماجیکشون ممنوع بود، یعنی میگفت خط قرمز ماست. اما آدولفو هیچ وقت نمیتونست این موضوع رو قبول کنه. همیشه دلش میخواست بعد از قربانی کردن حیوانها، قربانی کردن انسانها رو هم انجام بده. و حالا دیگه الان با اون جادوگر نیاز نداشت، الان بیزنس خودشو داره و به یک باوری رسیده که من خیلی از اون جادوگر بهتر و ماهرترم. بعدهای جدیدی از دنیای جادو رو من کشف کردم. یه آرزوی همیشه ته دلش بود که من باید یک لوکیشنی داشته باشم تا بتونم انسانها رو هم قربانی کنم و الان به آرزوی دومش هم میتونست برسه. چیزی که همیشه توی سرش داشت رو با پیرواش در میون میذاره. میگه ما از اینجا به بعد قرار قربانی کردن انسان رو بیاریم جلو، به خاطر اینکه کارهای ما ریسکش خیلی بالاتره، پس ما دیگه با این جادوهای کوچیک نمیتونیم از خودمون محافظت کنیم. و اعضای گروهش، اعضای فرقش در کمال تعجب ازش اطاعت میکنن، میگن برو، ما تا انتها کنارتیم، هر کاری که لازمه رو انجام بدیم. آدولفو میمونه و یک عالم آدمی که پاین تا هر کاری براش بکنن، مراسم هایی که پیش رو داره براشون برنامه ریزی کرده که آدم ها رو توش قربانی کنه و این میشه که راه میافتن، در واقع اعضای گروهش، خودش نه، راه میافتن براش پیدا کردن آدم‌های مختلف. ما دوباره برگردیم به روزی که این برادرها دستگیر شدن و داشتن برای نیروی پلیس همه چیز رو تعریف میکردن. پلیس این برادرها رو دستبند به دست میبره توی مزرعه و بهشون میگه که مارک کجاست. سرافین میگه مارک مرده، مارک زنده نیست. نیروی پلیس میگه خیلی خوب، جسد رو نشون بدین. سرافین میگه کدوم جسد؟ کدومشون؟ نیروی پلیس اصلا حوصله بازی کردن با سرافین رو نداشت. بهش میگه ببین مسخره بازی در نیار، مگه چند تا جسد توی این مزرعه دفن شده که تو حالا میگی کدوم جسد، کدومو نشون بدم؟ سرافین یه ذره به نیروی پلیس نگاه میکنه، میگه چند تا جسد که تعدادشون رو نمیدونم، ولی فقط جسد مارک اینجا دفن نشده، جسدهای دیگه ای هم هست. اینا رو خیلی با آرامش برای نیروی پلیس تعریف میکرده. مثلا انگار داشت آدرس میداد که آره فلان دکه پاپکورن میفروشه، میتونی بری اونجا یه ذره پاپکورن بخری. نیروی پلیس خیلی شوکه شده بود و از اینجا به بعد اتفاقهای واقعا عجیب تری هی میخواد بیفته. نیروهای پلیس یه ذره به شک میافتن، میرن سمت اون اتاقی که نیروهای گشت اول کیس اتاقو دیده بودن، پراشون ریخته بود. خیلی هم بوی بدی از اون اتاق میومد دیگه. میرن اونجا، از پنجره اینا هم نگاه میکنن داخل و میبینن بله اتاق پر از لوازم بلک ماجیک. فکر میکنید پلیسا چیکار میکنن؟ اصلا در اون اتاق باز نمیکنن برن داخل، با اینکه ممکنه پر از مدرک باشه. این خبر رو به گوش فرماندهشون میرسونن و تحقیقات به شدت متوقف میشه. این خبر به گوش خانواده مارک و حتی نیروهای پلیس آمریکایی میرسه، در حالی که احتمال داره حداقل جسد پسرشون رو بتونن پیدا کنن. نیروی پلیس مکزیک استاپ کرده. خیلی براشون عجیب بود. شکایت میکنن، گله میکنن، میگن یعنی چی؟ اما نیروی پلیس مکزیک حرفش یکی بود، میگفت تا این بلک ماجیک خنثی نشه ما پامونو داخل اون کلبه، داخل اون اتاق نمیذاریم. پس یه روز کامل صبر میکنن. یه نفر از کلیسا میاد، یه سری مراسمای باز وودوی کلیسایی انجام میده، این بلک ماجیک ها رو به قول خودش خنثی کنه و حالا نیروی پلیس میتونه وارد اون اتاق بشه.
من بهتون میگم توی این اتاق چه چیزهایی پیدا شد، اما اول بریم سراغ جسد مارک. نیروی پلیس هم به سرافین میگه جسد مارکو به ما نشون بده. سرافین میبرتشون سمت یک زمینی و یه قسمتی رو نشون نیروهای پلیس میده که یک سیم از زمین زده بود بیرون. نیروی پلیس میگه اینجا خاک کردین، نشون گذاشتین برای جسد مارک. سرافین میگه نه، پدرخونده میخواست از مهره‌های مارک گردنبند درست کنه، برای همینم ما یه سیم از ستون فقرات مارک رد کردیم به امید اینکه بعد از تجزیه شدنش مستقیم این سیم رو بیاریم بیرون، مهره‌ها بهش آویزون بشه و یک گردنبندی بشه که تقدیم کنیم به پدرخونده. آخه میدونین اینجوری کار راحت تره دیگه، بعدن خودش تجزیه میشه و ما نیاز نیست بشینیم این مهره ها رو بندازیم تو سیمو که بکشیم بیرون خودش با مهره ها در میاد. اصلا خیلی عجیبه این همچین چیزی رو داره انقدر ریلکس تعریف میکنه برای نیروی پلیس. شروع میکنن به کندن زمین. بقایای مارک کشف شد، اما نشون میداد که مرگ خیلی افتضاحی داشته. جمجمش به معنای واقعی بریده شده بود و مغزش توی سرش نبود، مغزش رو بیرون آورده بودن. پاهاش از زانو به پایین نبود، بریده بودن. ستون فقراتش رو باز کرده بودن و یک سیم نخی همونطوری که سرافین گفته بود ازش عبور داده بودن. نیروی پلیس از سرافین میپرسه دلیل قطع کردن پاهای مارک چی بود؟ بخشی از مراسم مذهبیتون بود؟ سرافین میگه نه، پاهاشو قطع کردیم چون اینجوری راحت‌تر میتونستیم دفنش کنیم. سرافین بدون نشون دادن ذره‌ای ناراحتی، ذره‌ای پشیمونی، وحشت از این جنایت برای پلیس تعریف میکنه که چطوری مارک رو پیدا کردن و چه اتفاقهایی براش افتاد. آدولفو به سرافین و بقیه برادراش دستور داده بود که من به یک جوون کم سن و سال خوش اندام آمریکایی نیاز دارم که در حال خوندن پزشکی باشه یا اصلا دکتر باشه. و این میشه که سرافین و بقیه برادراش توی این کافه، اون کافه، این رستوران، بار، این ور اون ور دنبال توریست های خارجی میگشتن به امید اینکه یکیشون با این مشخصاتی که آدولفو دستور داده بود، به قول خودشون پدرخوانده دستور داده بود، همخونی داشته باشه. و همون موقع ها توی پارک چششون میخوره به مارک. آخر شب مارک رفته بود دستشویی کنه تو پارک دیگه. یه مدرک و نشون پلیس هم تقلبی برای خودشون درست کرده بودن. اینو نشون مارک میدن، میگن ما پلیسیم، باید برای پاسخ دادن به یه سری از سوالات دیگه همراه ما بیای اداره پلیس. مارک میپرسه چرا من چه اشتباهی کردم؟ بهش میگن مستی. توی پابلیک مستی و این جرمه. مارک هم جوونه دیگه، خیلی از قوانین همه کشورها خبر نداره. دنبال اینا میره. میندازنش توی وانت، رانندگی میکنن. یه جا برای انجام یه کاری میزنن بغل و همون لحظه که استاپ میکنن مارک فرار میکنه، تلاش میکنه که در واقع فرار کنه. اما یهو فریاد میزنن بهش میگن فریز. خب پلیسا از این کلمه فریز زیاد به کار میبرن و خیلی از کسایی که انگلیسی زبانن وقتی این کلمه فریز رو میشنون ناخودآگاه استاپ میکنن، چون میدونن ممکنه بعد از این فریز اگر تکون بخورن شلیک بهشون اتفاق بیفته. مارک هم از روی غریزه یهو استاپ میکنه. برادرها میان سمتش، دوباره میگیرنش، دست و پاشو میبندن، چشماشو میبندن، یه چسب دور دهنش میزنن و مارک دیگه اونجا فهمیده بود که نمیخواد بره پلیس استیشن. پلیس آدمو اینجوری نمیبره. داستان چیز دیگه ایه. اما خیلی دیر شده بود. همونطوری که اون آقای سرایدار سال خورده به نیروی پلیس گفته بود، چندین ساعت مارک توی یه اتاقی بود، بهش غذا میدادن، همونجوری تو مزرعه رها شده بود. اما فردا بعد از ظهرش آدولفو از راه میرسه. بهش گفته بودن بیا، کسی که میخواستی رو با همون مشخصات برات پیدا کردیم و حالا آدولفو باید بیاد مراسم مذهبیش رو انجام بده. آدولفو میرسه، مارکو میبره به همون اتاقی که نیروهای پلیس هم دیده بودن، دیگ و لوازم بلک ماجیک و جادوگری و اینا توش وجود داشت. مارکو هل میده زمین، دست و پای مارک بسته بود. مارک به شکم میافته روی زمین.
یه سری مراسم تشریفاتی اجرا میکنه در حد چند دقیقه و بعد به بقیه اعضای فرقش دستور میده که مارک رو بشونن. مارک در حالی که دست و پاش بسته بود، دهنش بسته بود و قطعاً خیلی وحشت کرده بود، آدولفو میاد روبروش وای میسته. یه قمه خیلی بزرگ و تیز دستش بود. قمه رو میبره بالا، میکوبه تو سر مارک و انقدر این قمه تیز بود که با همون ضربه اول کامل سر مارک از هم باز میشه. بعد از این اتفاق مغز مارک رو بر میذاره توی اون دیگی که مادرش براش خریده بود. اعتقادشون این بودش که هوش و خرد بهشون اضافه میشه اگر که مغز یک انسان رو توی این دیگ حالا با یه سری مواد مخصوص بجوشونن. این بود اتفاق هولناکی که برای مارک بیچاره افتاده بود، در حالی که خانواده‌اش امید داشتن شاید نیروهای قاچاقچی‌های مواد مخدر این بچه رو گروگان گرفتن و ما چانس این رو داریم که یه پولی بهشون بدیم بچه‌مون رو تحویل بگیریم. خبر نداشتن مارک خیلی وقت همون فردای روزی که دوستاش رفته بودن داشتن با سفارت صحبت میکردن، مارک جونش رو از دست داده بود. سرافین به نیروی پلیس گفته بود کدوم جسد دیگه، یادتونه که نیروی پلیس گفت ما حوصله بازی ندارم و چرا چرت و پرت میگی، و سرافین در جواب گفته بود خب آخه چند تا جسد وجود داره. برگردیم به اون بخشی که الان نیروی پلیس داره بقیه جاهای مزرعه رو هم میکنه که ببینه واقعا حرف سرافین درسته، واقعا اجساد دیگه هم دفن شده یا مارک اولین قربانی اینا بود. مشغول کندن زمین میشن و هر چی میرفتن جلوتر میدیدن یکی دو تا سه تا قبر نیست، تعداد قبرها، تعداد جسدها خیلی بیشتره، در حدی که نیرو کم آورده بودن، مجبور میشن از همسایه‌های اطراف کمک بگیرن. در نهایت 14 تا جسد آش و لاش به معنای واقعی، 14 تا جسد دیگه از قبرها میکشن بیرون. تمام این اجساد آثار شکنجه داشتن، سرشون بریده شده بود، یه سریاشون سوزونده شده بودن، یه سریاشون آلت تناسلیشون بریده شده بود. یکی از قربانی‌ها که خیلی وضعیت بدی داشت، جسد یک مرد 30 خورده ساله بود، در حالی که هنوز چشم‌بند روی چشماش بود و دهنش بسته بود، سینه‌اش کامل از هم شکافته بود، قلبش نبود، مشخص بود که قلبش رو در آورده بودن و آلت تناسلیش رو هم خیلی وحشیانه بریده بودن. حالا برگردیم به اون اتاقی که پاکسازی انجام دادن تا ارواح خبیث و اینا از توش بره بیرون و بعد نیروی پلیس بتونه چک کنه. بهتون گفتم به اون اتاقم برمیگردیم. توی گوشه گوشه اون اتاق مشخص بود که یک جنایتی اتفاق افتاده. یک قسمت هایی از اندام بدن رو شما خیلی راحت میدیدی، پر از خون بود. معلوم بود که خیلی از قربانی ها یا اندامشون رو همونجا تیکه تیکه کردن. یه قمه اونجا بود که پر از خون بود. حدس پلیس این بود که همون قمه‌ایه که باهاش مارک رو به قتل رسوندن. یک عالمه بطری و شیشه های ارزون قیمت که پر شده بود از خون و یه سری مواد دیگه. کلی مو پیدا میکنن و تکه های گوشت که همینجوری این ور اون ور افتاده بود. خیلی دیدن این صحنه ها وحشتناکه. ببینید ما فقط داریم تعریف میکنیم، اما یک لحظه خودتون رو جای نیروی پلیس بذارید، جای افرادی که دارن این صحنه رو میبینن. نمیدونم واقعا توی فیلم ترسناک ها هم دیگه آدم همچین چیزایی رو نمیبینه. اون وقت چطور یه سری آدم به بهانه دعا، جادو، مذهب چنین کارهایی میکنن؟ گفتیم توی اون اتاق یه دیگ بزرگم وجود داشت دیگه، دیگ مورد علاقه آدولفو. توی اون دیگ پر بود از استخونهای انسان و چند تا تیکه گوشت که میفهمن اینا گوشت قربانی هاست. این گوشتا رو مینداختن اون تو، یک خوراک گوشتی درست کنن که معمولاً میکس شده بود با گوشت انسان و حیوان. که یکی دیگه از چیزهایی که توی اون دیگ میبینن سوای گوشت و استخون خیلی برای پلیس ها شوکه کننده بود، مغز مارک بود. مغز مارک رو توی اون دیگ گذاشته بودن. بعد از پیدا شدن این همه جسد، 14 تا جسد و جسد مارک که خب یک خارجی بود، خبر مثل بمب همه جا میترکه. از تمام نقاط، از آمریکا، از بقیه شهرها،
همینطوری همه داشتن می اومدن خبرنگارا که خودشونو برسونن به این منطقه با دوربین‌های آماده تا خبر دست داغ رو رکورد کنن و توی کانال‌هاشون پخش کنن. یعنی اصلا یه جوری میشه که یه سری از این تیم‌های خبرنگاری هواپیمای شخصی اجاره میکنن. هیچ هتل خالی پیدا نمیشد اون روزا، هیچ تاکسی نبودش که شما رو از فرودگاه تا یک هتلی ببره. حالا بریم روش قربانی کردن انسانها رو توی این فرقه توسط آدولفو و اعضای فرقه‌اش براتون بیشتر تعریف کنم. آدولفو دستور میداد به بقیه اعضای فرقه که به چه آدمی نیاز داره. مثلا یه مشخصات ظاهری خاصی میگفت، مثل چیزی که برای مارک گفته بود. اعضای فرقه میرفتن این آدم رو پیدا میکردن، میآوردن برای پدرخونده که همون آدولفو بود. آدولفو یه سری مراسم مذهبی و تشریفاتی انجام میداد. بعد به روش‌های مختلف اینها رو به قتل میرسوند. مثلا توی بعضی از موارد گلوی قربانی‌ها رو میبرید. توی برخی از موارد مثل مارک با قمه به سرشون ضربه میزد. طبق اعتراف بقیه اعضای این فرقه معمولاً قربانی‌ها اول کشته می‌شدن، بعد تیکه تیکه می‌شدن، اما این همیشگی نبود. یعنی تک و توک بودن قربانی‌هایی که زجر کش شدن. بعد از اینکه می‌مردن، مغز، قلب، ریه، بیضه، اندام جنسی، همه اینا رو برمی‌داشتن، توی یک کتری آهنی می‌جوشوندن، دم می‌کردن و بین اعضای فرقه پخش می‌کردن تا اینا بنوشن این آب مقدس رو. باورشون این بود که این معجون مقدسه و البته این معجون رو به بعضی از افراد توی اون فرقه میدادن و به افرادی که به یه درجات خاصی رسیده باشن. حالا طبق تشخیص آدولفو، مثلا میگم اون نگهبان سال خورده بود که گفت من مارکو میشناسم، عکسشو نشون داد، اون جزو این درجات نبود، اون فقط در حد یک نگهبان بود. درسته که الان پلیس تمام این برادرها رو و یه سری از اعضای فرقه که حالا همونجا تو مزرعه بودن یا پلیس تونست شناساییشون کنه، دستگیرشون کنه، اینا همه رو دستگیر میکنن، اما اصل کاری کجاست؟ آدولفو کجاست؟ باز دوباره میرن سراغ سرافین، چون سرافین هم خیلی خوب و راحت همکاری میکرد با پلیس و همین که انگار جزو افراد نزدیک به آدولفو بود. ازش میپرسن کجای آدولفو، محل اختفاشو بگو. میگه که با یک خانومی به نام سارا آلدرته فرار کرده. حالا این سارا نام کی هست؟ این سارا جزو دست راست آدولفو حساب میشه. من اگر بخوام خیلی ساده براتون بگم، سارا از اعضای فرقه آدولفو نبود. در واقع اصلا هیچ باوری به مذهب آدولفو یا فرقش نداشت، اما مشارکت خوبی با آدولفو داشت. قبل از اینکه مشارکتشو بگم، جایگاه اجتماعی سارا رو براتون تعریف کنم. سارا جزو دانشجوهای ممتاز کالج توی تگزاس به حساب می اومد در رشته تربیت بدنی. نمره‌های بسیار بالایی کسب کرده بود، خیلی موفق بود و بقیه دانشجوها سارا رو به عنوان یک زن بسیار دوست داشتنی، زن خیلی صمیمی و به قول خودمون برونگرا میشناختن. زنی که همیشه به اطرافیان توی فعالیت‌های مختلف یا فعالیت‌های درسی کمک میکنه، زنی که همیشه دوست داره با آدم‌ها در ارتباط باشه، بگه، بخنده، جمع‌های بزرگی از دوست‌ها رو هدایت میکنه، رهبری میکنه. اما کار اصلی سارا چی بود؟ سارا خیلی وقتها میرفت قربانی‌ها رو برای آدولفو پیدا میکرد، با پسرها، با مردها صحبت میکرد، فریبشون میداد و با این روش می آوردشون برای آدولفو و پول خیلی خوبی هم از آدولفو دریافت می کرد. الان پلیس فهمیده که سارا و آدولفو هر جا رفتن با هم هستن. سعی میکنه از طریق کارت های بانکیشون بتونه ردشون رو بزنه، اما به هیچ نتیجه‌ای نمیرسن. مشخص بود توی این چندین روز اخیر نه سارا نه آدولفو حداقل از کارت های بانکیشون استفاده نکرده بودن، از پول نقد کش استفاده کرده بودن. اما بعد از یک مقدار بیشتر تحقیق کردن میفهمن که این دو نفر با پاسپورت های جعلی تلاش داشتن مکزیک رو ترک کنن. مقصد مد نظرشون کجا بود؟ مکزیکو سیتی. تا الان متوجه شدی دیگه، آدولفو در کنار این بیزینس و جادو جنبل و اینایی که میکرد، پول خیلی خوبی هم در آورده بود. این به این معنایی که
توی بخش‌های مختلف، توی شهرهای مختلف، حتی ممکنه توی کشورهای مختلف خونه‌های زیادی برای خودش خریداری کرده. پلیس تحقیق میکنه و میفهمه اتفاقاً توی مکزیکو سیتی چند تا خونه هم داره. اما اینکه حالا توی کدوم از این خونه ها آدولفو حضور داره و اینکه پلیس نمیخواست حالتی باشه که یهو بره خبرش به گوش آدولفو برسه که پلیس دنبالشه و این باعث شه که بتونه باز با یک پاسپورت دیگه خیلی راحت برای خودش فرار کنه به یک مکان ناشناس و کلاً برای همیشه از دست پلیس فرار کنه. کنار خونه ها و املاک مختلفی که آدولفو داشت، نیروی پلیس گشت میذاره. اما بی نتیجه میمونه. آدولفو رو نمیبینن که توی این خونه ها رفت و آمد کنه. از اون طرف هم هر چقدر روز بیشتری میگذشت و بیشتر اون مزرعه رو میکندن، به اجساد بیشتری میرسیدن. همینطوری یعنی خبر این جنایت ها داشت بیشتر و بیشتر همه جا میپیچید. اصلا یه چیز دیگه اینترنشنال شده بود. تا الان نیروی پلیس به چند تا قربانی رسیده؟ به 23 نفر از 14 تا جسد، در واقع با جسد مارک 15 نفر رسیدن به 23 تا جسد. پلیس دیگه نمیتونست این پا اون پا کنه. دلو میزنه به دریا. پوسترهای تحت تعقیب همه جا نصب میکنه. جایزه تعیین میکنه. عکس سارا، عکس آدولفو روی این پوسترها بوده. اما هفته ها بدون شانس میگذره. روی نیروی پلیس خیلی فشار بود. اینجا یه کاری میکنن برای من جالب بود. میرن سراغ یه جادوگری که تو کار بلک ماجیکه و نظر اونا میپرسن. میگن ببین اینطوریه، ما دنبال یه همچین آدمی هستیم که این آدم تو کار بلک ماجیک و اینا هم بوده. ذهن اینجور آدم ها رو شما خودتون میتونید بفهمید. به نظرت ما چجوری میتونیم این آدم رو پیدا کنیم؟ البته که خب حسابی هم سیبیلش رو چرب میکنن دیگه. این موضوع رو هم بگم، اونجوری نبود که این جادوگر همجوری بهشون کمک کنه. اما این جادوگر یه حرف خوبی بهشون میزنه. میگه تنها روشی که شما میتونید جای اختفای این شخص رو کشف کنید با آتش زدن لوازم جادوگریشه. نیروی پلیس میره به اون اتاقی که تمام دیگ و لوازم بلک ماجیک آدولفو اونجا بود، همه رو میاره وسط مزرعه میریزه. میدیا رو خبر میکنه. یه عالمه فیلم بردار میان که از این صحنه فیلم برداری کنن، به صورت لایو پخشه. تمام این چیزها رو آتیش میزنن، این لوازم رو، و یک دود خیلی عظیمی هم بلند شده بود. از اون طرف آدولفو این موضوع رو توی تلویزیون میبینه که پلیس توی مزرعه‌ش، پلیس داره لوازم جادوگریش رو آتیش میزنه و همونطوری که اون جادوگر پیش بینی کرده بود، آدولفو به معنای واقعی به وحشت افتاده بود. با این کاری که پلیس کرد، یک ترس بزرگی به جون آدولفو افتاد. درسته که آدولفو تمام مدت با حیله‌گری کاری به اسم بلک ماجیک رو انجام میداد. سر مشتریاشو کلا میذاشت. در واقع هیچ بلک ماجیکی وجود نداشت. زرنگی و اسمارت بودن خودش بود. کلاهبرداری هاش بود که داشت براش درآمدزایی میکرد. اما فراموش نکنید خودش از دوران نوجوانی، کودکی عمیقاً باور داشت به این خرافات. الان معبد و لوازم مذهبیش رو در حال نابودی میدید و به یک فروپاشی روانی رسیده بود. همین میشه که نیروی پلیسی که کنار یکی از خونه‌های آدولفو مخفی شده بود، متوجه یه سری رفت و آمد و فریاد و داد و بیداد میشه. یعنی تمام مدت آدولفو توی اون خونه بوده ها، اما تکون نخورده بوده، از کنار پنجره ها رفت و آمد نمی کرده و نیروی پلیس فکر میکردن این خونه خالیه. به امید این بودن که اگر آدولفو خواست از در بیاد وارد شه دستگیرش کنن. میشه می 1989. حالا الان پلیس محل اختفای آدولفو رو کشف کرده بود. وارد ساختمونش میشن. آدولفو رو میبینن که در حال سوزوندن تمام پولهای نقدشه. یک دسته پول نقد داشت. اینا رو داشت همینجوری آتیش میزد. در پی این دستگیری خب آدولفو هم مسلح بود دیگه. تیراندازی‌های زیادی اتفاق میفته. تیر اولم آدولفو میزنه. شروع میکنه تیراندازی کردن به نیروی پلیس. پلیس تیراندازی رو پاسخ میده. شلیک میکنه. 45 دقیقه
این دو طرف با هم درگیر بودن، تیر رد و بدل میشد. یک افسر پلیس زخمی شد اما خوشبختانه تونستن به موقع برسوننش بیمارستان و جونش رو از دست نداد. اما یه جای دیگه این تیراندازی ها استاپ میشه. نیروی پلیس دیگه صدای شلیک و تیراندازی از سمت آدولفو نمیشنوه. وارد آپارتمان شماره 13 میشن و میبینن که آدولفو چندین و چند گلوله بهش خورده و کشته شده. یه خانومی هم کنارش همینجوری افتاده بود، اون هم جونش رو از دست داده بود که بعدها میفهمن یکی از دوست دخترهای آدولفو بوده. یه دونه از اعضای فرقش رو توی اتاقها پیدا میکنن، پنهان شده بود، هیچ آسیبی ندیده بود. 2 نفر دیگه از اعضای فرقه رو هم اطراف همون خونه نیروی پلیس دستگیر میکنه و اینجوری میشه که آدولفو نمیتونه هرگز به دادگاه بره. در مجموع 14 نفر رو دستگیر میکنن. این 14 نفر افرادی بودن که عضو فرقه آدولفو بودن، اما حکم‌هایی که به سرافین و سارا میدن از همه بیشتر بود، به خاطر اینکه این 2 نفر بیشترین فعالیت رو با آدولفو داشتن، بیشترین جنایت رو نسبت به بقیه اعضای فرقه انجام داده بودن. به هر کدوم 60 سال زندان میدن. درسته که خانواده مارک بالاخره تونسته بودن به یک پاسخی برسن، فهمیده بودن که پسرشون به طرز خیلی وحشیانه‌ای به قتل رسیده و حالا حداقل جسدش رو هم داشتن، هرچند یک جسد تیکه پاره. اما این پروسه برای بقیه خانواده قربانی ها یکسان نبود. خیلی از اجساد رو شناسایی نکردن یا اینکه به خیلی از خانواده ها اجازه ندادن که اجساد عزیزانشون رو تحویل بگیرن. اصلی ترین دلیلش هم این بود که وضعیت اجساد خیلی افتضاح بود. 9 تا از جسدها رو نتونستن شناسایی کنن و نیروی پلیس و حتی رسانه ها و مردم همشون بر این باورن که تعداد قربانی ها خیلی بیشتر از این عدد 20 خورده‌ای بوده. بر این باور بودن که آدولفو سالهای سال بوده داشته این قربانی گرفتن رو انجام میداده، جون آدم ها رو میگرفته، انسان ها رو سکریفایس میکرده به خاطر این مراسم های مذهبی و حالا فقط این قربانی های اخیر رو تونستن پیدا کنن. خانواده مارک توی یک مصاحبه‌ای میگفتن ما وقتی بعد از تموم شدن این اتفاقا برگشتیم خونه، تازه اون موقع از هم پاشیدیم. زمانی که برای آخرین بار شروع کردیم به کنار گذاشتن وسایل مارک و فهمیدیم که بخشی از زندگیمون برای همیشه از بین رفته. پسری که آرزوی پزشک شدن داشت و حالا توسط فرقه‌ای روانپریش به طرز وحشیانه قصابی شده بود. یکی دیگه از قربانی ها اسمش خوزه لوئیس بود. خواهرش توی مصاحبه با یک رسانه‌ای میگه وقتی که جسد برادرم رو به من نشون دادن، برادرم سر نداشت. یه قسمت خیلی زیادی از پهلوش رو بریده بودن و خب سری وجود نداشت که من بتونم شناسایی کنم، اما من از لباس تنش فهمیدم که برادر منه. اون همیشه لباس تیم فوتبال مورد علاقش رو تنش میکرد که به رنگ خاکستری و سبز بود. مزرعه آدولفو توسط نیروی پلیس بعد از چند وقت کاملا آتش زده میشه، ولی جنایات آدولفو هنوز که هنوزه جزو وحشتناکترین فرقه هایی که من تا الان تا امروز بررسی کردم، حداقل توی این چنل. این بود پرونده کامل آدولفو کونستانزو و امیدوارم که از شنیدن این پرونده توسط من لذت برده باشید. فیلمی که دقیقاً بیسد آن ترو استوری راجع به این اتفاق باشه ساخته نشده، اما سال 2007 یه فیلم ترسناکی ساختن که اقتباس گرفته شده از این ماجرا. من براتون کاورش رو میذارم. اگر که فیلم دوست هستید و سبک ترسناک رو هم دوست دارید، این ژانر رو علاقه دارید، میتونید ببینید، چون بیشتر سبک ترسناک تا جنایی وقتی که من داشتم تریلرش رو میدیدم. چندین و چند کتاب هم راجع به زندگی نامه آدولفو، راجع به فرقش، راجع به روش قتلهاش، مراسمهاش نوشته شده که تعدادشون زیاده، خارج از حوصله ویدیوه، اما اگر که توی گوگل تایپ کنید قطعاً کتاب‌ها رو پیدا می‌کنید و میتونید تهیه کنید.
ممنون تا اینجا با من همراه بودید. همراهی شما تا همین انتها برای من بسیار با ارزشه. اگر که خیلی گرم داستان شده بودید و فراموش کردید که لایک کنید، الانم دیر نیست. لایک شما همین الان هم برای من بسیار ارزش داره. و اگر نظری در رابطه با این پرونده دارید، خیلی خوشحال میشم که کامنت بذارید. نظر شما رو من بخونم. خوندن نظرات شما اصلی ترین چیزیه که خستگی رو از تن من در میبره. اگر اولین بار بود این ویدیو رو از من دیدید، با سابسکرایب کردن من و تیمم رو خیلی خوشحال میکنید، چون هر چقدر جمع ما بزرگتر باشه، انرژی من برای کاور کردن پرونده در آینده بیشتره. مراقب خودتون باشید. دوست دارم صحیح و سالم توی پرونده های بعدی ببینمتون.